سلام، من حامدم و اینجا اکسترکتلیه. توی اکسترکتلی با یه نگاه علمی به فاکتورهای مؤثر روی دماوری قهوه توی روش‌های مختلف و همچنین فاکتورهای ارزیابی حسی قهوه میپردازیم. اگر شما هم علاقه‌مند به قهوه هستین، همین الان لطفاً ویدیو رو لایک کنین و به کانال اکسترکتلی سابسکرایب کنین. در ادامه ویدیو با من همراه باشین. توی این ویدیو قرار راجع به احساس گسی یا آسترینجنسی صحبت کنیم. اگر بخوایم آسترینجنسی یا گس بودن رو تعریف کنیم، در واقع یک نوع حس خشکی توی دهانه که باعث میشه که مزه های دیگر رو به اون خوبی نتونیم حس بکنیم. بهتر همین اول به این اشاره بکنیم که گس بودن یا آسترینجنسی یک مزه یا تیست نیست. تیست و فلیور البته تفاوت‌هایی دارن که خب در آینده راجع به اونم صحبت می‌کنیم، ولی به صورت خیلی خلاصه بخوام بگم، برای تیست ها که 5 مزه اصلی هست، شامل تلخی، ترشی، شوری، شیرینی و حالا مزه امامی، اینها گیرنده های روی سطح زبان و داخل دهان دارن که هر کدوم از این گیرنده ها مقدار این فاکتورهای تیست بودن رو که گفتم میسنجن. پس آسترینجنسی یا گس بودن یک مزه خاص نیست و یک حس یا یک تکسچر توی دهانه که حالا جلوتر راجع به این که چجوری آسترینجنسی ایجاد میشه، مکانیسمش چیه و در نهایت چجوری ما اون رو حس میکنیم صحبت میکنیم. شاید بهترین مثالی که برای احساس گس بودن بشه زد اون قشای سفیدی هستش که بین دونه های انار توی میوه انار هست. اگر تا حالا مزه کرده باشین میدونین که چقدر حس گس بودن رو داره و یه حس خشکی توی دهان ایجاد میکنه که خب آدم دوست داره سریعتر روش یه مقدار آب بخوره یا اینکه حالا نیاز باشه که بزاقش رو تخلیه بکنه. مثالهای مختلفی برای احساس گسی میشه زد. احتمالاً میوه های نارسی که خوردین، یک میوه موز که خیلی نارس خورده باشیم، یا توی میوه انگور پوست بیرونی و قشای میوه احساس گس بودن رو به شدت القا میکنه، یا اینکه نه حتی اگر چای رو به مقدار بیش از اندازه بذاریم دم بکشه، احساس گس بودن رو با آزاد شدن موادی که باعث احساس گس بودن هست ایجاد میکنه. سوال اینه که چرا ما اینقدر راجع به گس بودن صحبت میکنیم و در واقع چرا دوست نداریم نوشیدنی و فنجان نهایی قهوه‌مون گس باشه. باید این رو بدونیم که توی صنعت قهوه و صنعت چای گس بودن معمولا یک ویژگی نامطلوبه. دلیل نامطلوب بودن گس بودن هم بیشتر راجع به اینه که احساس گسی که توی یک نوشیدنی به وجود میاد باعث میشه که ما نتونیم اون مزه ها و در واقع فلیور و تیست های اصلی که توی نوشیدنیمون هست رو به خوبی احساس بکنیم. البته بعضی صنایع مثل صنعت رد واین گس بودن معمولا چیز نامطلوبی نیست و مقداری از گس بودن برای نوشیدنشون یک چیز دیزایرد و مطلوبه. پس اگر این قسمت رو بخوایم خلاصه بکنیم، گس بودن یا آسترینجنسی در ابتدا یک مزه نیست و در واقع یک حس یا تکسچر توی دهان ماست. ما معمولا توی صنعت قهوه که موضوع ویدئومون هستش و همچنین توی صنعت چای دوست داریم از گس بودن جلوگیری کنیم و به سمت گس بودن نریم، چون که این گس بودن باعث میشه که ما نتونیم مزه های اصلی که توی نوشیدنیمون هست رو به خوبی دریافت بکنیم. اگر بخوایم به صورت مولکولی به ساختار شیمیایی موادی که باعث ایجاد احساس گسی توی نوشیدنی قهوه‌مون میشن نگاه بکنیم، به موادی مثل پلیفنول ها برمیخوریم. پلیفنول ها معمولا مولکول‌های شیمیایی متفاوتی هستن که احتمالاً با تانین که بیشتر توی چای مطرح هست آشنایی دارید. اگر بخوایم یک مقدار تکاملی‌تر به علت وجود این مواد توی گیاه‌ها اشاره بکنیم، گیاهان با داشتن این مواد که باعث ایجاد احساس گس بودن می‌شدن توی ساختار خودشون، باعث می‌شدن که یک حالت دفاعی بگیرن و اگر حشره یا حیوانی از اون گیاه خواست تغذیه بکنه، این احساس گسی مانع این کار بشه
و این احساس گسی میتونه در کنار همون مزه تلخ یک ساختار دفاعی برای بعضی از گیاهات برای اینکه توسط آفت‌ها و حیوانات دیگه خورده نشن باشه. خوشبختانه مولکول‌های پلیفنول معمولا مولکول‌های بسیار بزرگی هستند که برای حل شدن اونها توی نوشیدنی قهوه باید یک زمان بیشتری بگذره، در یک دمای بالاتری باشه و در مقایسه با باقی مولکول‌هایی که محلول در آب هستن مثل مولکول کافئین یا بعضی از سایر اسیدها که خب باعث ایجاد احساس اسیدیته توی نوشیدنی میشن، به این سادگی برخلاف اونها به این سادگی توی نوشیدنی ما حل نمیشن. ولی خب احتمال این که این مواد به مرور توی نوشیدنی نهایی قهوه حل بشن هم وجود داره. خب ما فرض میکنیم که ما نتونستیم این گس بودن رو کنترل بکنیم و به هر دلیلی این مواد پلیفنول وارد نوشیدنی ما شدن و ما در نهایت میخوایم اون نوشیدنی رو بخوریم. بیایم ببینیم که مکانیسم ایجاد احساس گسی چیه. همونطوری که گفتم احساس گسی یک مزه نیست و با استفاده از یک مکانیسمی باعث ایجاد یک حس یا تکسچر توی دهان ما میشه. مولکول‌های پلیفنول معمولاً به پروتئین هایی که توی بزاق انسان هستن بایند میشن، یا هر اصطلاح به اونها میچسبن و این چسبیدن مولکول‌های پلیفنول که معمولاً مولکول‌های بزرگی هم هستن به پروتئین ها باعث ایجاد یک ساختارهای رسوبی میشه که این ساختارهای رسوبی میتونن روی جوانه‌های چشایی تیست بادز رسوب بکنن و همین رسوب اونها روی جوانه‌های چشایی مانع میشه که ما بتونیم به راحتی سایر مزه ها رو هم حس بکنیم. مکانیسم دیگه ای که باعث میشه که بیشتر دهان ما احساس خشکی بگیره، همونطوری که گفتم این ساختارهای رسوبی پروتئین و پلیفنول ها همونطوری که روی تیست باز میشینن میتونن روی غده های بزاقی ما هم بشینن، در واقع روی خروجی غده های بزاقی بشینن و این باعث میشه که تولید بزاق کم بشه و در عین حال همون بزاقی که توی دهان بوده با توجه به اینکه پروتئین هایی که داخلش هست که این پروتئین ها میتونن مسئول اون حالت لوبریکنت بودن بزاق هم باشن، باعث میشن که اونها هم رسوب بکنن و در نهایت این مکانیسم کاهش تولید بزاق و در کنارش کاهش پروتئین هایی که مسئول اصلی لوبریکنسی بزاق هستن باعث میشه که یک احساس دراینس هم در کنار همون حسی که باعث میشه که نتونیم مزه ها رو حس بکنیم ایجاد بشه. اگر شما هم مثل من علاقه‌مند هستین که پلیت چشایشون تا حد زیادی تقویت بشه و وقتی که یک نوشیدنی قهوه رو میخوریم بتونین از لحاظ حسی اون نوشیدنی رو ارزیابی بکنیم، باید بتونیم که این احساس آسترینجنسی یا گس بودن رو به خوبی توی نوشیدنی شناسایی بکنیم. یکی از تمرین هایی که خیلی کمک میکنه در ابتدای کار برای تشخیص این که چه حسی آسترینجنسی هست استفاده از دانه های انگور قرمزه. شما اگر یک دانه انگور قرمز رو تو دهانتون بذارین و با زبانتون اون رو به سقف دهانتون فشار بدین تا حدی که اون پالپ میوه ازش جدا بشه، اون پوسته میوه که توی اونجا میمونه بسیار بیانگر یک احساس گس بودن یا آسترینجنسیه که این خیلی کمک میکنه که بعداً بتونیم توی باقی نوشیدنی ها و باقی خوراکی ها بتونیم احساس گسی رو شناسایی بکنیم. خب این که چه عواملی باعث پیدایش پلیفنول ها توی نوشیدنی میشن و در نهایت باعث ایجاد احساس گسی توی دهان ما میشن یک موضوع بسیار گسترده‌ایه که خب چجوری بتونیم اینها رو کنترل بکنیم توی دماوریمون که در آینده توی یک ویدیو دیگه مفصلا راجع به این صحبت میکنم. ولی اگر بخوایم به صورت کلی به عواملی که باعث ایجاد مواد شیمیایی عامل گسی توی نوشیدنی میشن اشاره بکنیم، میشه خب به خود روش دماوری اشاره کرد. خب بعضی روش‌های دماوری بیشتر مستعدن که باعث ایجاد مواد شیمیایی عامل گسی توی نوشیدنی بشه. خود دونه قهوه بسیار مهمه و نکته دیگه هم که هست این که قطعاً تکنیک دماوری بسیار مهمه برای اینکه بتونیم جلوگیری کنیم از گس بودن نوشیدنیمون.
در مورد نوع دانه قهوه که خب بعضی از دانه های قهوه‌ای که ما میخوایم اونها رو دم بکنیم احتمالاً باعث ایجاد گسی بیشتری میشه، این رو اشاره کنم که بعضی از گونه ها و بعضی از ورایتی ها و زیرگونه ها میتونن مقدار بیشتری از پلیفنول ها رو داخل خودشون داشته باشن که خب به طب مقداری قطعا توی اون نوشیدنی ما حل میشه. مهارت روستر و که پرووایدر گرین بین هم بسیار مهمه که بتونن اون دیفکت هایی که باعث ایجاد گسی ممکنه بشن رو جدا بکنن، چه بعد از روست چه قبل از روست. در نهایت راجع به خود دانه قهوه به پروفایل رست اون دانه قهوه میتونیم اشاره بکنیم. در واقع اگر پروفایل رست دانه قهوه به اندازه‌ای نباشه که ما بتونیم دیولپمنت کافی توی اون دانه قهوه داشته باشیم، حالا من روستر نیستم و راجع به قضیه رست خیلی نظرات مختلفی هست، ولی به صورت کلی اگر به اصطلاح ما آندر روستد کافی بین رو داشته باشیم، دانه قهوه‌ای که به اندازه کافی رست نشده، احتمال ایجاد احساس گس بودن توی نوشیدنی حاصل از اون دونه قهوه خیلی زیاده. در مورد روش دماوری و به طب دم افزاری که با استفاده از اون ما داریم دماوریمون رو انجام میدیم، به صورت کلی دم افزارها رو حالا ما میتونیم به دو دسته دم افزارهای غوطه‌وری ایمرشن و دم افزارهای پرکولیشن یا پور آور تقسیم بکنیم. دم افزارهایی که از روش غوطه‌وری یا همجواری استفاده میکنن معمولا با توجه به اینکه اون آب میان بافتی که بین ذرات قهوه هست ثابت از اول دماوری تا انتهای دماوری، از یک حدی که بیشتر میشه با توجه به افزایش TDSی که توی اون آب میان بافتی ایجاد میشه، با توجه به حل شدن مواد که توی دانه قهوه هستن توی اون آب، و همچنین با توجه به اینکه پلیفنول ها و موادی که باعث ایجاد احساس گسی هستن مولکول های بزرگن، احتمال اینکه در جلوتر اونها هم بتونن توی اون مایع حل بشن کمتره و در نهایت ما توی روش های همجواری خیلی نگران ایجاد احساس گسی نیستیم. ولی در مورد روش های پرکولیشن بیست یا روش هایی که از پوراور استفاده میکنن، با توجه به اینکه در هر لحظه یک آب جدید در کنار اون ذرات قهوه حضور پیدا میکنه و اون آبی که در کنار ذرات قهوه حضور پیدا کرده TDS بسیار پایین تری داره از نسبت به قهوه دم شده، احتمال اینکه در نهایت و در ادامه دماوری، در انتهای دماوری، اگر ما نتونیم فاکتورهای مؤثر رو کنترل بکنیم، سر و کله پلیفنول هم توی نوشیدنیمون پیدا بشه بسیار زیاده. در مورد اسپرسو هم همینطور. البته خب اسپرسو یه دنیای متفاوتی داره، ولی احتمال اینکه موادی که باعث ایجاد احساس گسی میشن توی اسپرسو هم پیدا بشه خیلی زیاده. خب و در نهایت راجع به تکنیک دماوری، به نظر مهمترین کاری که میتونیم برای جلوگیری از احساس گسی توی نوشیدنیمون بکنیم اینه که در حین دماوری حواسمون باشه که ما به سمت uneven extraction یا به اصطلاح چنلینگ نریم. اگر بخوایم uneven extraction یک توضیح مختصری بدم، به این معنیه که اگر یک مقدار از اون سابه قهوه‌ای که برای دماوری استفاده کردیم دچار اوور اکسترکشن بشه و جای دیگه احتمالاً دچار آندر اکسترکشن یا اکسترکشن کمتر بشن، اون جاهایی که توش اوور اکسترکشن رخ داده با توجه به اینکه همونطور که گفتم هر چقدر به انتهای دماوری نزدیک میشیم و جلوتر میریم احتمال آزاد شدن پلیفنول ها هم هست، باعث میشه که احساس گسی توی نوشیدنی ایجاد بشه. پس کنترل uneven extraction توی دماوری بسیار مهمه. عوامل دیگه راجع به اندازه سابه قهوه است. هر چقدر خب ذرات سابه قهوه کوچیک‌تر باشن، احتمال اینکه در دماوری ما دچار اوور اکسترکشن بشیم زیادتره با توجه به اینکه سطح مقطع مؤثر اون ذرات بیشتر میشه. درجه آب بسیار مهمه. با افزایش درجه آب احتمال ایجاد مواد عامل گسی بیشتره و در نهایت خود آب. در مورد خود آب این مثال بسیار کوچیکو بزنم. البته خب موضوع و بحث راجع به آب بسیار زیاده و راجع به آب هم در ادامه صحبت خواهیم کرد، ولی اگر بخوام یک مثال اکستریم بزنم، شما فرض کنید با آب مقطر دماوریتون رو بخواین انجام بدین. در این صورت با توجه به اینکه مواد محلول توی آب مقطر بسیار کمه، در حد صفر،
احتمال اینکه مواد بیشتری از جمله پلیفنول ها و مولکول های بزرگ هم داخل آب آزاد بشن هست و در نهایت احتمال گسی خیلی میره بالا. در نهایت اگر بخوایم یک خلاصه‌ای روی ویدیو داشته باشیم، ما راجع به تعریف احساس گسی صحبت کردیم که یک احساس خشک بودن یا دراینس توی دهانه. راجع به مکانیزمی که باعث ایجاد احساس گسی توی دهان میشه صحبت کردیم. راجع به اینکه به پروتئین ها بایند میشن و نمیتونیم با احساس گسی سایر مزه ها و تیست ها رو به خوبی حس بکنیم صحبت کردیم. راجع به این صحبت کردیم که گسی در واقع یک مزه نیست و هیچ گیرنده روی سطح زبان و دهان ما برای گسی به صورت مستقیم وجود نداره و در واقع یک تکسچر و یک احساس دهانی یا ماوس فیل هست. راجع به این صحبت کردیم که چه عواملی روی گسی مؤثرن و صحبت کردیم که توی روش‌های مختلف تا حد ممکن چه کارهایی میتونیم بکنیم که احساس گسی کمتر بشه. در یک ویدیوی آینده راجع به این که چجوری به صورت پرکتیکال و هندزان ما میتونیم احساس گسی رو توی نوشیدنیمون کمتر بکنیم صحبت خواهیم کرد. خیلی ممنون که توی این ویدیو هم همراه من بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، برای دوستان علاقه‌مند به قهوه‌تون ارسال بکنین و به اکسترکتلی سابسکرایب کنین. اگر نظر یا سوالی راجع به این ویدیو یا هر موضوع دیگه‌ای داشتین زیر این ویدیو برای من کامنت بکنین. من همه کامنت هاتون رو میخونم و بهشون پاسخ میدم. تا یک ویدیو دیگه، تا بعد.